سلام. بیشتر از نیمی از پلیرهای دنیا با کنسول‌های بازی گیم میزنن و خب بعد از یک مدتی شرکت‌های کنسول سازی به فکر این افتادن که یه اکسسوری خاصی رو در کنار کنسول‌های خودشون به بازار ارائه بدن که زیبایی بیشتری یا هم به اتاقتون ببخشه و همینطور هنگام بازی کردن ارائه دهنده حس لذت بخشی به شما باشه. تو این ویدیو قراره با هم بریم پلی استیشن لایت باکس رو بررسی کنیم و با قیمت بسیار پایینتری نسبت به خود شرکت اصلیشون رو بسازیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خوش اومدین به این ویدیو. اسم من علیرضا و توی کانالم قراره با هم خفن‌ترین اتاق گیمینگ رو بسازیم و لوازم گیمینگ رو نورپردازی کنیم که نسبت به بازار قیمتی پایینتر و زیبایی خیلی بیشتری داره. توی این ویدیو هم قراره با هم بریم بررسی کنیم پلی استیشن لایت باکس رو که محصول شرکت سونیه که بعد از 2 سال از انتشار PS4 به بازار عرضه شد و خب طرفدار بسیار زیادی توی زمان خودش پیدا کرد چون یک اکسسوری در کنار پلی استیشن 4 بود و همونطور که میدونید پلی استیشن تنها چیزی که جزء لوازم جانبیش میشه حساب کرد دستشه و خب چیزی نداره که به اون متصل کنیم زیبایی بیشتری ببره. و وقتی از این کار در کنار تلویزیونمون، در کنار مانیتورمون، روی خود پلی استیشن و حتی اگه تولید کننده محتوا هستید میتونید در نمای کارتون ازش استفاده کنید که نورای بسیار زیبایی داره. محصولاتی که برای این کار نیاز دارید تهیه کنید یک نوار LED نئون 12 ولت، حتما حواستون باشه که 12 ولت باشه، به 4 رنگ آبی، بنفش، قرمز و سبز نیاز دارید برای این کار و برای برق این محصول نیاز داریم به یک پاور 12 ولت و 2 آمپر و برای 5 متر LED این پاور جوابگوه و 2 آمپر بسیار مناسب این کاره. ادامه ویدیو هم اگه چیزی بود اضافه میکنم. لینک تمام وسایل مورد نیاز توی کپشن هست، میتونید از دیجیکالا تهیه کنید و اینکه همین بریم سراغ ادامه ویدیو. لایک این ویدیو فراموش نشه اگه دوست دارید این سبکو. چنل بنده قرار راجع به همین سبک باشه، نورپردازی اتاق گیمینگ. اگه دوست داشتین سابسکرایب کنید. اگه هنوز سابسکرایب نکردید یه کامنت انگلیسی بذارید و بعد این کارو انجام بدید چون یوتیوب شما رو بات حساب میکنه به خاطر فیلتر شکنی که ما مجبوریم از ایران بزنیم به یوتیوب متصل بشیم. پس حتما این کارو بکنید. زنگوله نوتیفیکیشن هم بزنید که هر ویدیو گذاشتم اولین نفر مطلع بشیم. بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو. نمای دوربین رو عوض میکنیم و نتیجه کارشو آخر ویدیو با هم میبینیم. لیتس گو.
خب رفقا، نتیجه کار رو داریم توی تصویر با هم دیگه مشاهده میکنیم. بسیار چیز زیبایی شده همونطور که دارید میبینید. پلی‌استیشن لایت باکس من آوردم توی دکور اتاقم قرار دادم برای نمای دوربین. همونطور که میبینید به خاطر نور نئونش ضد نور نشده توی تصویر و یک نور یک دستی رو داره، سایه ننداخته. بسیار چیز خفنی شده. اگه شما هم دوست دارید، علاقه‌مند به این سبکید، حتما میتونید چنل من رو داشته باشین، سابسکرایب کنین که ویدیو بیشتر توی این سبک قرار با هم بسازیم. این نور نئون رو شما میتونید زیر میز تلویزیونتون، روی پلی استیشنتون و همینطور اگه مثل من تولید کننده محتوایی در نمای کارتون استفاده کنید. قیمت فوق العاده مناسبی داره نسبت به کارایش. و اینکه اگر هم دوست داشتین ویدیو رو لایک کنید، با دوستاتون به اشتراک بذارید، یک کامنت انگلیسی هم بزنید که یوتیوب حسابتون رو پاک نکنه. همین، دمتون گرم، دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار. Left